Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. प्रोग्राम खुद را از طریق इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर से आगाज़ मिकरम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्थिहि। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमिन्हुम उम्मिय्यून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय्य व इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन क़लीला फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून। वक़ालू लन तमस्सना अन्नार इल्ला अय्यामन मअदूदा वक़ालू लन तमस्सना अन्नार इल्ला अय्यामन मअदूदा क़ुल अत्तख़ज़्तुम इन्दल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलून अलल्लाहि मा ला तअलमून। बला मन कसब सय्यअतन व अहातत बला मन कसब सय्यअतन व अहातत बिही खतीअतुहु वअहातत बिही खतीअतुहु फ़उलाइक अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति उलाइक अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा। वमिन्हुम उम्मिय्यून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानी। बाज़ az मर्दम बनी इसराइल उम्मीयून नाखानदा
افراد ناخوانده به تعلیم مردم بودن. لا یعلمون الکتاب، کتاب را نمی دانستن، نمی فهمیدن، تلاوت کردن نمی توانستن، تعلیم و تعلم آموزش نداشتن، ناخوانده بودن. الا امانی، مگر آرزوهایی داشتن، مگر تمناهایی داشتن. تمنیاتشان و آرزوهایشان بسیار بود، لیکن از نگاه تعلیم و تعلم آموزش بالکل صفر بودن. تنها یک خواهشی ظاهری و تمنا داشتند. و اینهم الا یظنون، و نبودن آنها مگر یظنون، به تخمین، به وهم و گمانشان. کاری که میکردن به امو گمان خود، به امو وهم خود، به امو ذهنیت خود. چرا که علم نداشتن، لہذا کار آنها، عمل آنها یقینی نبود، تنها به امو گمان و به امو وهم و ذهنیت خودشان عمل میکردن. آن چیزی که میخواستن از تورات، از شنیدن دیگرها، چرا خودشان اهل علم نبودن، نمیتونستن که بخوانن، با امو ذهن فاسد و وهم گمانشان فیصله میکردن و مردم دیگر را گمراه میکردن. فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم، الله رب العالمین برای آن اشخاص هایی که علم داشتن، تورات را میفهمیدن، مطالعه و میخواندن، وعید سخت کرده است. این تخویفی اخروی است. فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم، ویل گفته می شود یک مقامی که در جهنم باشد. ویل به معنای هلاکت، تباهی، بربادی. پس هلاکت از برای آن اشخاص هایی که یکتبون الکتاب، نوشته میکردن کتاب را، بی ایدیهم، به دسته های خودشان. پس هلاکت، بربادی و تباهی برای آن کسانی که یکتبون الکتاب، نوشته میکردن کتاب را، نوشته میکردن کتاب بی ایدیهم، به دسته های خودشان. ثم یقولون هذا من عند الله، بعد نوشته کردن کتاب به دسته های خودشان می گفتند که این از طرف خداوند است. کتاب را خودشان نوشتن، در دسترس خودشان قرار دارد، از اختیارات خودشان ساختن و آن کتاب خود ساخته خود را منسوب میکنن به طرف خداوند، نسبت میدهند به طرف خداوند که این کتاب از طرف خداوند است، به این معنا که خداوند این را فرستاده و روان کرده است. چرا این کار را میکردن؟ علت چی بود؟ لیشتروا به ثمنا قلیلا، تا این که به واسطه آن کتاب خرید فروخت کنن، مال متاع کم. لیشتروا به، تا به این که حاصل بکنن به واسطه آن کتاب، به خرید فروخت آن کتاب، مقدار پولی که از مردم میگیرن، مال متاع کم، کم بده باشد زیاد بده باشد، این مال متاع دنیا در مقابل آخرت هیچ حیثیتی ندارد، کم می باشد، خسیس رذیل می باشد. ثمنا قلیلا، مقدار کم، روپیه کم، پیسه کم.
فویل لهم مما کتبت ایدیهم. با تأکیداً الله رب العالمین دوباره ارشاد فرمودند پس هلاکت از برای آن شخصی که برای آن اشخاصهایی که مما کتبت ایدیهم آن چیزی که نوشته کرده از دستهایشان. هلاکت بر آن انسانهایی که بر آن اشخاصها یا بر آن کسانی که با دستهای خودشان کتاب نوشته کردند. و ویل لهم مما یکسبون. سوم دفعه. و همچنین تباهی بربادی از هلاکت می باشه برای آنها مما یکسبون آن چیزی که آنها کسب کردن، منفیت حاصل کردن، مال متاع دنیا حاصل کردن، ثروت و سرمایه دنیا حاصل کردن. این هم برایشان یک وعید سخت می باشد. خداوند در دوره سوم گفت آن چیزی که اینها کسب کردن برای آنها هم هلاکی و تباهی، به این معنا که آن چیزها همگیشان بی برکت می باشند، تباه و برباد می باشند. آنها کدام حاصلات، کدام برکت آینده ای ندارند. ویل از نگاه حدیث بعضی روایت ها موجود است که زمانی که کفار در ویل در جهنم یک مقام باشه انداخته شود، به این مقام رسیدنش تقریبا 40 سال میگذرد. در 40 سال با عموم و مقام ویل که در جهنم باشد، بعد از 40 سال به اون مقام می افتد و می رسد. این قدر چقر می بوده باشه که در 40 سال مسافه و ای می باشه که این مقام برای کفار می باشه، برای کافرین می باشه، برای منکرین، برای کسانی که نافرمان هستند، برای این اشخاص ها می باشند. این بسیار مقامی بد می باشه. وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدوده. یک عقیده و ذهن باطلشان این بود که می گفتن لن تمسنا النار، هرگز آتش ما را نمی رسد، هرگز آتش به ما وصل نمی شود، هرگز آتش به ما نمی سوزاند. الا ایاما معدوده، مگر چند روز خاص. مگر آتش اگر به ما وصل می شود و ما را می سوزاند، تکلیف به ما اگر می رسد، تقریبا یک چند مدت، یک وقت خاص، بعد از مدت خاص از ما دور می شود. این وهم و عقیده باطل، زعم باطلشان بود که اینها در میان عوام الناس این الفاظ را پیش می کردن، می گفتن که آتش جهنم برای ما اگر ما را تکلیف میده و می سوزاند، یک چند روز خاص می بده باشد. خداوند جواب داد قل اتخذتم عند الله عهدا. الله رب العالمین برای پیغمبرش گفت بگو آیا شما از نزد خداوند کدام عهد و پیمان گرفته؟ قل بگو اتخذتم عند الله عهدا، آیا از نزد خداوند شما کدام عهد و پیمان گرفته؟ به خاطر چی؟ به خاطر این که شما میگوید که ما را آتش در جهنم چند روز می باشیم، چند روز آتش برای ما وصل می شود و ما را می سوزاند، تکلیف می دهد. بعد از چند مدت ما از این سوزان آتش دور می شویم. فلن یخلف الله عهده،
اگر شما از نزد خداوند کدام عهد و پیمان گرفته باشید برای این قولتان، برای این زعم باطل، عقیده باطلتان، فلا یخلف الله عهده، پس هرگز خداوند از وعدش خلاف نمی کند. پس خداوند هیچگاه با وعده خود خلاف ورزی نمی کند، خلاف از وعدش نمی کند. اگر وعده کرده باشد الله رب العالمین وعده خود را پورا می کند. بار بار خداوند ارشاد می فرماید ان الله لا یخلف المیعاد، الله رب العالمین از وعده خود بے وفایی، بے عهدی نمی کند، عهد شکنی نمی کند. ام تقولون علی الله ما لا تعلمون، یا این که شما بر خداوند آن چیزی را می گویید که نمی دانید. این یک تهمت است، یک الفاظ ناشایسته، یک سخنی است که شما به خداوند این را منسوب میکنید، تهمت میکنید. این الفاظ را شما خودتون نمیفهمید، نمیدانید. این بسیار ناجایز ظلم است که از طرف خودتون یک چیزی را نوشته میکنید یا میگویید، او را به طرف خداوند منسوب میکنید. از پیش خداوند شما کدام خط و کتابتی نگرفته، نداره، کدام عهد و پیمان خدا به شما نکرده است، لهذا این قول شما قابل قبول نیست، درست نیست. عقیده شان این بود که ما در بعضی اقوال است که تمام عالم که است 7000 سال می باشه یا 60000 سال می باشه. این بعضی اقوال هستند. این قدر مدت ما بعد از این ختم می شود. این به این معنا که ما 7 روز در آتش در جهنم می باشیم. بعضی قول این است که ما 40 روز در جهنم می باشیم. چرا؟ با خاطر اینکه کلان اینها سامری یک گوساله را، مجسمه گوساله کشیده بود، گوساله بنا شکل گوساله گاو. اینها در 40 روز عبادت آن را کردند، من حیث خدا دانسته، من حیث معبود دانسته. چرا که حضرت موسی به خاطر تورات گرفتن رفته بود. در این اثنا اینها وقت برشان میسر شد، از پیش خود سامری یک گوساله به شکل دو گوساله ساخت، از داخلش طرف داخل خارج سوراخ بود، هوا داخل میشد یک طرف خارج میشد، آواز میبرآمد. آن سامری برای مردم گفت که شما میفهمه که موسی خدایش فراموش کرده است، دنبال خدایش رفته است، تلاش خدایش رفته است، این خدای شما است، شما این را عبادت کنید. هارون علیه السلام گفت که این کار خوبی نیست، این معبود نیست، این موسی اگر واپس بیاید قهر می شود، شما این کار را نکنید. لیکن اینها قول گفته هارون علیه السلام را نپذیرفتند، لهذا در 40 روز اینا عبادتی گوساله پرستی، گاو پرستی را شروع کردند. عقیده ایشون نیست که در 40 روز ما در آتش میمانیم، بعد از 40 روز باز از آتش ما خارج میشویم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چند یهودی را خواست و گفت که پدر شما کی است؟ گفت فلانی. پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم که شما غلط گفته، دروغ گفته، پدر شما فلان است. گفتن درست. همچنین باز در این متعلق سوال کرد که شما در جهنم وقتی که از جهنم خارج میشوید، در بعد از شما در جای شما کی می رود؟ کدام شخص می رود؟ کدام مردم داخل می شوند؟ آنها گفتند بدبخت ها که بعد از خروج ما از جهنم امتی های تو می روند، امتی های تو در جهنم می روند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیت مبارکه را تلاوت کرد، هم فیها خالدون بلا من کسب سیئة و احاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. ای بدبختها
بلکه در جهنم شما همیشه می باشید. در جهنم مقام شما، جای شما همیشه می باشد. چنانچه خداوند ارشاد فرمود دست بلا من کسب سیئه، بله شخصی که یک کار را میکند، گناه را، عبارت از شرک است، گناه است، کفر است، گناه کبیر است، شرک. شخصی که گناه را میکند، شرک را میکند، و احاطت به خطیته، آن شخص را در احاطه میگیرد، گناه آن شخص همون شخص را احاطه میکند و مشاهد در گناه خود آغشته می شود، در گناه خودش آغشته می شود، گناه آن شخص را در لپیت آغوش خود می گیرد. فاولئک اصحاب النار، این اشخاصها، این گروه، این جماعت اصحاب النار، رفیقان دوزخ می باشند، باشندگان دوزخ می باشند. هم فیها خالدون، اینها در جهنم همیشه می باشند، اینها در جهنم همیشه می باشند. این قول، این زعم باطل، عقیده باطل شان است که ما 7 روز 40 روز می باشیم از جهنم خارج می شیم، بلکه خداوند فیصله کرده است که اینها همیشه در جهنم می باشند. والذین آمنوا و عملوا الصالحات، این بشارت برای ایماندار، برای کسانی که ایمان آوردن، برای مؤمنین، برای موحدین و آن اشخاص هایی که ایمان آوردن عمل نیک کردن. اولئک اصحاب الجنه، اینها رفیقای جنت می باشند، مهمانهای جنت می باشند، دوستان جنت می باشند، باشندگان جنت می باشند. هم فیها خالدون، اینها در جنت همیشه می باشند، اینها در جنت همیشه می باشند. برای اینها کدام وقتی خاص نیست که چند روز باشند از جنت خارج شوند، نخیر. زمانی که در جنت داخل شدن، بالای عزت، بالای همه انعامات احسانات خداوند که از طرف خداوند برایشان وعده کرده است، برایشان میسر می شود. از هر تکالیف، رنج، غم، مشکلات اینها در امن می باشند، بی خوف می باشند. کدام مشکلات، سردردی، کدام کمی برایشان وارد نمی شود. هر طرف برای اینها از هر مقام، از هر گونه خوشی و راحت برایشان می باشند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.